سلام، اشکانم، باریستای برند AJ. امروز میخوام نوشیدنی براتون درست بکنم، ترکیبات شیر، قهوه و نارگیل که ما اینجا سیروپ نارگیل رو داریم ازش استفاده میکنیم با برند AJ. برای انجام دادن اول نیازه که دوز کنیم. چه مقدار اضافه کنیم داخل فنجونمون؟ 25 گرم سیروپ، چگالی بالایی هم داره. یه شات دبل اسپرسو، لول میکنیم قهوه‌مونو. تمپ 220 میل شیر داخل پیچر اضافه میکنیم. حالا برای کسایی که توی خونه این ارده رو میخوان آماده بکنن، ماشین اسپرسویی دارن که نازل بخار نداره، میتونن شیر رو به یه دمایی بین 60 تا 70 درجه روی شعله گاز برسونن و در نهایت اضافه کنن به نوشیدنیشون. اسپرسو رو اضافه میکنیم به کاپمون و سیروپ نارگیل. به صورت دستی ترکیب میکنیم قهوه و سیروپ رو. شیر گرم شده اضافه میشه به فنجونمون. بفرمایید، نوش جان.